افزایش حقوق کارگران تا 25 میلیون تومن چقدر میتونه تأثیر مثبت روی اقتصاد بذاره یا چقدر میتونه تورم‌زا باشه؟ تو این ویدیو این موضوع رو بررسی میکنیم و خواهیم دید که افزایش حقوق کارگران چقدر میتونه برای اقتصاد مفید باشه. کارفرما هم نگران نباشن، در مورد اون هم حرفایی داریم که بزنیم. این ویدیو یه ویدیو اقتصادیه خیلی جذاب به نظر من و پیشنهاد میکنم که حتما تا انتهای ویدیو با من همراه باشید. درود بر شما، امیدوارم که حالتون خوب باشه. من معین صادقیانم و توی این ویدیو میخوام راجع به افزایش حقوق کارگران باهاتون صحبت بکنم. توی سالهای اخیر تورم خیلی بالا بوده، درصد تورم خیلی بالا بوده، تا 50% هم به بیان برخی بالا رفته و حالا بعضی که میگن بعضی از کالاها 100% رشد داشته توی یک سال یا حتی بیشتر، ولی به طور میانگین و آمار رسمی رو ما داریم میگیم. حالا حقوق کارگرا رو میبینیم که هر سال 20-30% بیشتر افزایش پیدا نکرده، 30% که البته خیلی من خوشبینانه گفتم، 20-20% 25% بیشتر افزایش پیدا نکرده و این افزایش حقوق کارگران اصلا کفاف هزینه های این عزیزان رو نمیده. کارگران باید چی کار بکنن؟ باید چه جوری زندگی بکنن؟ وقتی که خط فقر رو هم میگن در تهران 10 میلیون به پایین، 10 میلیون تومان درآمد ماهانه به پایین میشه خط فقر. خب حالا کارگرها باید چه جوری زندگی بکنن که این مشکل برطرف بشه و بتونن راحت به زندگیشون ادامه بدن؟ اگر که دولت ها بیان یه برنامه ریزی بکنن و حقوق کارگرها رو افزایش بدن به 1000 دلار در ماه. حالا من نمیدونم، بعضی آر دارن که مثلا بعضی از دولت مردا آر دارن که ما واحد پولمون موقتاً پایاپای یک پول دیگری باشه یا از این چیزها. حالا این یه فرمول در واقع اتفاق اقتصادی توی خیلی از کشورها رخ داده، ولی صرف نظر از اون توی اقتصاد خودمون هم حداقل حقوق اگر بکنن 25 میلیون چه تأثیری میتونه بذاره روی اقتصاد؟ خب الان حداقل حقوق 3.5 میلیون. اصلا بیایم بررسی بکنیم بگیم اگر ما حقوق 3.5 میلیون رو دو برابر بکنیم چقدر تأثیر میذاره روی اقتصاد. یه نکته رو بهتون بگم و اون این که موقعی که صحبت از افزایش حقوق میشه، کارفرماها میان میگن که آقا ما این حقوقو بخوایم بدیم مجبوریم قیمتامون رو ببریم بالاتر و هم میشه عامل تورم میشه، که حالا در موردش مفصل صحبت میکنیم. کارفرماها اگه همشون با هم یک حقوقی رو بالا ببرن و به فراخور اون قیمتشون رو هم بالا ببرن، خواهیم دید که در اقتصاد اثر بد و منفی نخواهیم داشت. این ویدیو کاملا اقتصادیه، توش فرمولای اقتصادی گفته شده، همه فرمولا رو من استخراج کردم و میتونید خودتون هم در موردش تحقیق بکنید. اگر هم دوست ندارید میتونید خودتون برید فرمولا رو استخراج بکنید، بیاید به من هم بگید، شاید اگر من بتونم جایی رو اصلاح بکنم. بریم سراغ مباحث ویدیو. خیلی ویدیوی جذابیه به نظر خودم و پیشنهاد میکنم حتما تا آخرش رو ببینید و اگه تا آخر رو دیدید حتما نظرتون رو در موردش به من بگید. خب بررسی اثر افزایش حقوق، افزایش حداقل حقوق بر تورم، رشد اقتصادی و اشتغال. میخوایم بررسی بکنیم ببینیم آقا حقوق کارگرها رو اگه افزایش بدیم روی تورم چقدر تاثیر میذاره، روی رشد اقتصادی چقدر تاثیر میذاره و خود اون چقدر باعث ایجاد اشتغال میشه. حالا ممکنه براتون اینم جالب باشه. پدیده های در هم تنیده در اقتصاد یک چیز خیلی ساده و واضح و روشنی برای هر اقتصاددان و اونی که هر قسمت از اقتصاد رو یه دستش بزنی کل سیستم تغییر میکنه، کل سیستم اتفاقای جدید داخلش میفته. الان اینجا هم داریم که با تغییر هر بخش اقتصاد اثرش رو میتونیم توی بخش دیگه ببینیم. این بدن آدم میمونه اقتصاد یک کشور یا یک سرزمین. اگه شما مثلا چه میدونم یه سری چیزای سردی زیاد بخورید اصلا بیحال میشید، مغزتون درست کار نمیکنه، خسته میشین، میخواین بخوابین. اگه گرمی بخورید یه جور دیگه، اگه مثلا چه عضوی به درد آورد روزگار، نمیدونم اگر یه قسمت بدنتون درد بکنه بقیه قسمت ها تحت تاثیر قرار میگیره. اگر که فرض بکنید جایی از بدنتون بشکنه روی سبک زندگیتون تاثیر میذاره. اقتصاد هم همینه، هر قسمتش که تغییر بکنه تاثیر خودش رو روی جای دیگه میذاره. ما حالا میخوایم یه سری از این تاثیرهایی که هی مدام میگن اگر افزایش حقوق پیدا بکنه اینا تاثیر میپذیره رو میخوایم با هم دیگه بررسی بکنیم. رابطه حقوق و تورم، بخشی از هزینه های تولید و خدمات
ناشی از پرداخت دستمزد توسط شرکت هاست که این مورد تو بخش‌های گوناگون متفاوته. مثال هم براتون زدیم، مثلا تو بخش معدن از 5% محصول نهایی کمتره، یعنی اون چیزی که میرن استخراج میکنن و در میاد 5%ش هم پول کارگر نمیدن. این برای برخی معادن ممکنه یکی بیاد بگه آقا معدن ما مثلا 7%، شما برای چی این حرفو میزنی؟ یا یکی بگی معدن ما 10%. اینا در واقع چیزاییه که ما خیلی نمیخوایم درگیرش بشیم، داریم به صورت تخمینی میگیم و یک برآورد کلی میخوایم داشته باشیم. در خدمات اما تا حدود 70% به طور میانگین 70% هزینه های خدماتی شامل دستمزد ها میشه. این هزینه ها که دارم میگم غیر از سود شرکت هاست دیگه. مثلا فرض بکنید که یه شرکتی میخواد موبایل تولید بکنه، تولید موبایل یه هزینه هایی رو داره، یه بخشی از اون هزینه این کارگرا و کارکنانی که دارن روی موبایل کار میکنن، دارن کنترل کیفیتش انجام میدن، دارن بحث حسابداریشو پیش میبرن یا چیزهای دیگه، یا نمیدونم قسمت های بازاریابی، اینا یه بخشی از حقوق و دستمزد میره برای اینها که توی بخش های مختلف متفاوت. مثلا تو بخش کشاورزی باز بیشتر، حدود 50% کل هزینه ها میشه هزینه های کارگر. حالا از محصول نهایی چقدره؟ این از 50% کمتر میشه، چون محصول نهایی کل هزینه است به علاوه 1% سود. به طور متوسط اومدن گفتن 20% هزینه های تولید، هزینه های در واقع قیمت نهایی یک محصول صرف چی میشه؟ صرف کارگر، پول کارگر میشه، پول کارمندا میشه، صرف حقوق و دستمزد میشه. خب یه نکته من بگم، حالا روی اسلاید همزمان دارم توضیح میدم، من تصویر خودم میبرم میارم که بتونیم نوشته‌ها رو کامل داشته باشیم. اگر که حداقل حقوق افزایش پیدا بکنه چه اتفاقی میفته؟ خب یه کارگری که الان پولی نداره و پولش خیلی کمه، این پول شاید به سختی کفاف زندگیشو بده، اگه حداقل حقوقش افزایش پیدا بکنه، خب اولین اتفاقی که میفته اینه که خریدش بیشتر میشه، میتونه بره گوشت بیشتری خریداری بکنه، میتونه بره یه سری کالاهای بهتر و با کیفیت تری تهیه بکنه، یه مقدار حقوقش باز بیشتر بشه، میتونه بره لباس بیشتر تهیه بکنه و باز یه مقدار افزایش پیدا بکنه، لوازم خونه‌ش رو تکمیل میکنه، هر بار بالاخره اینا استهلاک دارن، خرابی دارن، لوازم خونه رو تکمیل میکنه، یه مقدار باز بیشتر بشه، میتونه بره خونه بهتری رو بگیره. پس کارگر جماعت من منظورمه. حالا من این رو هم بهتون بگم، من پدر خود من نانوا هستن، نانوا بودند از قدیم و الانم نانوا هستن و من خودم یک کارگرزاده هستم و میدونم که حداقل حقوق یعنی چی، یعنی اصلا سطح زندگی بسیار نازل، بسیار پایین، شاید الان دیگه حتی میتونیم بگیم دور از شأن انسانیت هم هست. اینقدر شما فرض بکنید خط فقر 10 میلیون تومانه، بعد حقوق کارگر 3 میلیون و نیم باشه. حالا کارفرما صداشون در نه در مورد اون میگم صحبت میکنیم. خب پس کارگرا تا یه حدی که حقوقشون اضافه بشه، اینا اصلا پس انداز نمی‌کنن دیگه. هر چی حقوقشون اضافه میشه، اینقدر چاله چوله دارن تو زندگیشون، اینقدر یه سری کمبودهای انباشته مونده به خاطر وضعیت بد اقتصادی و تورم بالا، که هی این پولا رو خرج میکنن. هر چی پول بیشتری خرج بکنن، باعث میشه که رونق اقتصادی بیشتر بشه. این پول میره دست مغازه‌دار، مغازه‌دار میره دوباره پولو میگیره، میره جنس بیشتری میگیره، جنس بیشتری میگیره، بنکدار اینجا سود میکنه، تولید کننده سود میکنه، حتی وارد کننده، صادر کننده تو برخی مواقع میتونن سود بکنن، حالا که یه مقداری واردات ما کمتر شده، به ویژه توی کالاهای پایه‌ای و در واقع جزء اونایی که توی هرم نیازمندی‌ها توی سطح پایین‌تری هستن. خب پس من اگه بخوام از روی اینا براتون بخونم، قدرت خرید کارگران بیشتر میشه، پول بیشتری در اقتصاد به جریان میفته و چون کارگرا پولی که دستشون میاد کلا خرج میکنن، باعث رونق میشن. رونق اقتصادی خودش وقتی رونق ایجاد بشه، پول زیاد گردش پیدا بکنه، سرمایه‌گذارا میگن ای خب بریم سرمایه‌گذاری بکنیم، حالا که اینجوری داره پول بیشتر میاد، سرمایه‌گذاری میکنن. خودش حتی خود همون رونق، خود همون پولی که کارگر داره بیشتر خرج میکنه، باعث رشد اقتصادی میشه. دوباره رشد اقتصادی وقتی ایجاد بشه، باعث اشتغال میشه. و یه مورد دیگه هم هست و اون این که افزایش حقوق تورمزا هم هست. حالا من یه چیزی بگم، وقتی ما میگیم که
پول کارگر، حقوق کارگر اگه زیاد بشه باعث میشه که اشتغال بیشتر بشه، مثلا میگیم رونق ایجاد میشه، رونق رشد اقتصادی میاره، رشد اقتصادی باعث اشتغال بیشتر میشه. اینا رو وقتی داریم بهتون میگیم، مفهوم این نیستش که هر 1 میلیونی که به یه کارگر اضافه تر بدیم صاف یه شغل جدید ایجاد میکنیم دیگه، یه بخشی از اون میاد و توی هر سطحی اثر میذاره، حتی خود تورم هم همینطوره. خب چند تا چیزم بدونیم، چند تا پیش‌فرضم داشته باشین. توی سال 1400 داریم صحبت میکنیم دیگه، برای ایجاد هر شغل در ایران چقدر پول نیازه؟ برآورد کردن که برای ایجاد هر شغل در سال 1400 به طور متوسط 1,500,000,000، اینم شغل غلط املایی داره من نسخه‌ای میکنم، 1,500,000,000 تومان پول نیازه. ما میدونیم که خیلی از شغل‌ها هستن که با پول کمتر میشه راه اندازی کرد، ولی میانگین رو گذاشتیم روی 1,500,000,000، یعنی یه ذره هم دست بالا گرفتیم دیگه، گفتیم 1,500,000,000 که یه سرمایه گذار پول یه جا بخوابونه باعث میشه که چی بشه؟ یه دونه شغل ایجاد بشه. خب گردش مالی درست منجر به ایجاد شغل میشه. اگه به یک ثروتمند ماهانه 5,000,000 بیشتر بدید، هیچ تغییری توی تقاضای اون فرد ایجاد نمی‌کنه. یعنی اینقدر پول داره که حالا 5,000,000 هم بیشتر دادیم، میگه خب باش دستت درد نکنه. اون پول همونجوری میندازه کنار، میذاره مثلا پس انداز میکنه، چه میدونم یه چیزی میگیره که به دردش نمیخوره، مثلا طلا میگیره، چیزایی که به درد اقتصاد نمیخوره، دلار میگیره و اینا اثر مثبتی توی اقتصاد نمیذارن. اگر به یک کارگر 5,000,000 بیشتر بدید، همه این پول رو صرف خرید نیازمندی ها میکنه، کالایی رو خریداری میکنه که تا الان نمیتونسته خریداری بکنه و شدیداً بهش نیاز داره. پس باید این پول بیاد، برای همین که میگن باید برابری باشه توی، در واقع اینجور بگم که نابرابری بین دهک ها باید کمتر بشه توی اقتصاد. هرچی نابرابری کمتر بشه، گردش مالی بیشتر میشه، وضعیت اقتصاد بهتر میشه. حالا این 5,000,000 رو ما باید یه جوری، مثلا حتی دولت هم یارانه میخواد بده، باید یه جوری باشه که مستقیم برسه دست دهک پایین. ولی الان یه جوری که ما یارانمون روی برق، روی بنزین، روی چیزهای مختلفه که بخش خیلی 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 کوچیکیش میرسه به دهک پایین. حالا هرچه تقاضا برای کالا هم بیشتر باشه، عرضه کننده ها بیشتر عرضه میکنن و برای عرضه بیشتر نیاز به نیروی کار بیشتری دارن، پس استخدام میکنن. اینم یه راه دیگه که گفتیم منجر به ایجاد اشتغال میشه هر افزایش. همین 5,000,000 که اضافه بخوایم بدیم به یه کارگر، دقت بکنید من تیتر ویدیو رو گفتم حقوق کارگر بشه 225,000,000 تومان، یعنی الان که مثلا 3.5 ما الان حالا توی این اسلاید ها فرض رو برای میذاریم که حقوق کارگر میانگین 5,000,000 تومنه، چون حالا بسته به شغلای مختلفی که کارمنده و کارگر رو دارن میشه میانگینش رو روی 5,000,000 در نظر گرفت. ولی صحبت هم سر اینه که ما داریم میگیم که اگر بشه 25,000,000، ببینید چقدر میتونه تأثیر بذاره روی اقتصاد. یه کارگر اگه تازه 10,000,000 حقوق بگیره، تازه خط فقر رو رد کرده، بعد از اونه که یه مقداری میتونه این پولا رو در گردش بندازه و بعدن کم کم ازش پس انداز بکنه. سرمایه مورد نیاز این استخدام هم میتونه غیر مستقیم از محل افزایش حقوق کارگرا باشه. چه جوری؟ ممکنه سوال براتون پیش بیاد. خب این کارگرا میان یه پولی رو خرج میکنن توی بازار، این پوله که داره خرج میشه، کسب و کاری که داره هی باش جنس میفروشه و میخره و اینها، و کسب و کاری که داره ازش تاثیر میپذیره، این پولی یه بخشی از سودشه دیگه، بخشش سودشه دیگه، اون سود رو تجمیع میکنه، جمع میکنه، برآیند اون میشه هزینه کافی برای گسترش کسب و کار یا ایجاد کسب و کارهای جدید، یعنی انباشت مالی. ممکنه بگید خب اینجوری که اگه بشه کارگر پولش اضافه بشه، خب تأثیری تو زندگیش به وجود نمیاره. خب اینم حواسمون باشه که ما داریم میگیم ماهانه حقوقش اضافه بشه، نه اینکه یه بار بگیم بیا آقا این 5,000,000 رو بگیر خداحافظ شما، اینجوری نیست. خب هر کارگر چقدر شغل ایجاد میکنه؟ گفتیم فرضمون برای اینه که حداقل حقوق کارگرها 5,000,000 تومان باشه. برای اینکه بدونیم هر کارگر چقدر شغل ایجاد میکنه، حقوق کارگر که 5,000,000 تومانه رو میذاریم تو صورت کسر، حداقل سرمایه مورد نیاز برای هر شغل که اینا توی یکی دو تا اسلاید قبلی بهتون گفتم 1,500,000,000 تومانه، میذاریم اینجا و حاصلش این عدد میشه. اگه بخوایم بدونیم که چند تا کارگر نیاز داریم تا یه دونه شغل ایجاد بشه، در واقع با هر 300 کارگر با درآمد کنونی، با این 5,000,000 که الان 300 تا کارگر دارن، در واقع فرض کنید 300 تا کارگر دارن ماهی 5,000,000 میگیرن، این 5,000,000 هم خرج میکنن دیگه، این 300 نفر کارگر یه دونه شغل جدید ایجاد میکنن. حالا اگه 3,000,000 بشه، خب یه تعداد بیشتر میشه دیگه، اما ما نمیخوایم حالا با اعداد بازی کنیم، میخوایم طبق فرمول پیش بریم.
حالا اگر حقوق کارگرا رو دو برابر کنیم چی میشه؟ اگه حقوق کارگرا رو دو برابر بکنیم، یعنی با همون کارگرای قبلی، همون 300 نفر کارگر قبلی، ولی حقوق دو برابر، ما دو تا شغل میتونیم ایجاد بکنیم. میبینید؟ یعنی ما حقوق رو دو برابر، اگه همین الان حقوق همه کارگرای ایران رو دو برابر بکنیم، حداقل حقوقشون دو برابر کنیم، یه تعداد قابل توجهی اشتغال ایجاد کردیم. به همین سادگی. همش هم فرمول و ریاضی و قابل اثباته، میتونید همه رو بررسی بکنید. بریم سراغ بحث رشد اقتصادی. هر کارگر با پولی که میگیره چقدر رشد اقتصادی ایجاد میکنه؟ خب ببینید، هر 1% رشد اقتصادی در ایران چیزی حدود 100,000 شغل جدید ایجاد میکنه. برای همین که ما میگیم اگه واقعا بخواد اقتصادمون 1,000,000 شغل ایجاد بکنه، 1,000,000 شغل واقعی درست درمون، حداقل 10% نیاز داره که توی هر سال رشد بکنه. یعنی ما یه 10 سالی نیاز داریم که رشد اقتصادیمون حدود 10% باشه تا دیگه مشکل اقتصاد، مشکل اشتغال کلن برطرف بشه. شما یه بخش اشتغال خاموش داریم، یه بخش اشتغال عدم اشتغال زنان یا بیکاری زنان رو داریم که ما زنان رو اصلا توی آمار خیلی وقتا نمیاریم. خانمای خانه‌دار رو شاغل در واقع بیکار خودخواسته در نظر میگیریم و توی اقتصاد نمیاریمش. نمیخوام خیلی وارد اون بحثای ریزکاری بشم. ما میخوام طبق فعلا ببینیم این افزایش حقوق کارگر چطور رو اقتصاد تاثیر میذاره. 1% رشد اقتصادی در ایران حدود 100,000 شغل ایجاد میکنه. حالا 24 میلیون شاغل داریم تو این لحظه که داریم با هم صحبت میکنیم. گفتم اون بیکاری های خودخواسته، مثلا خانمای خانه‌دار، بیکاری فصل، اینا رو ازش حذف کردیم دیگه. ما 24 میلیون شغل داریم، شاغل داریم که اگه درآمدشون دو برابر بشه، 1% شغل اقتصادی ایجاد میکنه. دو تا چهار تاست، بزنید تو ماشین حساب. اگر این 24 میلیون نفر، همینا که الان دارن حقوق میگیرن، درآمدشون دو برابر بشه، 1% شغل اقتصادی، شغل رشد اقتصادی ایجاد میکنه. ممکنه بیاید بگید که آقا اینا همشون که حداقل حقوق نمیگیرن، که یه سریشون بالاتر میگیرن. خب ما میانگین رو 5 میلیون قرار دادیم که تقریبا درست در بیاد. خب یعنی ما الان داریم میگیم که همه این افراد، همه این 24 میلیون ماهی 5 میلیون بیاد روی حقوقشون. از اون طرف 100,000 شغل جدید ایجاد میکنیم. 1% رشد اقتصادی ایجاد کردیم بدون هیچ کاری. یعنی دولت هیچ کاری نکرده، فقط حداقل حقوق افزایش داده. بعد حالا کارفرما ممکنه بیان بگن که آقا پس این حقوق ما داریم دو برابر میکنیم، ما داریم پدرمون در میاد دیگه، ما داریم حقوق بیشتر میدیم، از اون ور باید جنسو گرونتر بکنیم. بله دیگه، وقتی همه کارفرماها با هم دیگه مجبور باشن یه قیمت مصوبی رو بدن، در نهایت حالا یه مقدار تورمش هم حساب میکنیم دیگه، تورم رو دقیق حساب میکنیم ببینیم چه جوری میشه، تورم یه مقدار افزایش پیدا میکنه. منتها اون کارفرما باید به این فکر بکنن که وقتی همه با هم حداقل حقوق افزایش بدن، رونق اقتصادی شامل حال اونها هم میشه. اونها از این رونق اقتصادی کلی میتونن بهره ببرن، کلی کسب و کارشون میفته تو رونق، کلی گردش مالی ایجاد میشه. یه نکته هم بگم اینجا نوشتم، رشد اقتصادی برابر است با افزایش تولید ناخالص داخلی، که چه رشد اقتصادی چه افزایش تولید ناخالص داخلی باعث کاهش تورم میشه. یه اثر خیلی کوچیکی روی کاهش تورم میذاره، اثر خیلی زیاد نیست ولی اثر وجود داره. قیمت هر سال برای هر محصول، مثلا قیمت محصول اول امسال برابر است با قیمت سال قبل اون محصول ضرب در تورم. یعنی تورم مثلا پارسال 50% بوده، انتظار داریم که میانگین قیمت هامون 50% افزایش پیدا کرده باشه از اول سال تا پایان سال. اینم در نظر داریم میگیریم که تورم برای همه کالاها یکسان نیست، ولی ما یه میانگینی در نظر میگیریم برای همه کالاها. یه سریاشون کمتر گرون شدن، یه سریاشون بیشتر گرون شدن. ما هم گفتیم با اعداد و ارقام رسمی کار میکنیم، فعلا ما اصل کلام رو میخوایم بگیریم دیگه، خیلی دنبال این نیستیم که مثلا بگیم اینا راست میگن، اینا آمار دروغ میدن، اینا فلان میکنن، اینا بهمان میکنن، دنبال این حرفا نیستیم. میخوایم علمی اقتصادی با هم دیگه صحبت بکنیم. اینا رو میگم چون تجربه های قبلی ماست توی کامنت ها، بچه هایی که میان کامنت میذارن عمدتا به این مسائل اشاره میکنن، ولی جان کلام و اصل کلام رو بعضی وقتا فراموش میکنن. خب قیمت هر کالا هم از 20% دستمزد و 80% بقیه نهادهای تولید تبعیت میکنه
یا اینجوری بهتون بگم که هر یک کالایی که میخواد درست بشه به طور متوسط توی اقتصاد ایران 20% میشه هزینه دستمزد و 80% بقیه نهادهای تولید، مواد اولیه و ماشینالات و هزینه در واقع سرمایه گذاری و یا استهلاک سرمایه و هزینه انرژی و اینها. 20% دستمزد، 80% بقیه. بیشتر کسب و کارها همین حدوده. بعضی از کسب و کارها یه مقدار بیشتره، بعضیشون یه مقداری کمتر. خب نهادهای تولید که عموما تابع تورمن هم حقوق دستمزد هم جدا از اونها حساب می‌کنیم دیگه، یعنی می‌خوایم تفکیکش کنیم، 80% رو می‌خوایم تفکیک کنیم. اگرچه قانونا باید نرخ تورم حساب بشه ولی اینطوری برای اونها حساب نمیشه، برای کارگران حساب نمیشه. در مورد درصد افزایش حقوق در مورد جی داریم صحبت میکنیم. یعنی چی؟ فرمول نهاییمون چیه؟ گیج نشیم، از اصل داستان دور نشیم. یعنی قیمت کنونیمون برابر با قیمت سال قبلمون، حالا فعلا تورم رو باش حساب نکردیم، تورم رو بعد بهش اضافه میکنیم، میخوایم فرمول اصلی در بیاد، قیمت کنونیمون برابر با قیمت سال گذشتمون که پی منهای یک هست، پی صفر سال کنونیه، پی منهای یک سال گذشته است، که 80% شامل افزایش تورم، افزایش حقوق نمیشه چون 80% بقیه نهادهای تولیده، گفتیم تورمش اضافه خواهیم کرد، و 20% شامل درصد افزایش حقوق میشه که جی باشه. فعلا توی این فرمول تورم صفره. حالا میام تورم به فرمول اضافه میکنیم، قیمت کنونیمون مثلا در سال 1400 مساویه با تورم ضرب در کل این فرمول قبلیه، 80% نهادهای تولید سال قبل به قیمت سال قبل، یا 8 دهم ضرب در پی ام ان های 1، به علاوه 20% نهادهای تولیدم که گفتیم دستمزدها هستن، به علاوه پس میشه 2 دهم ضرب در پی ام ان های 1 ضرب در درصد افزایش حقوق جی هست و پرانتز بسته. حالا تورم رو میایم تک تک در اینها ضرب میکنیم، میشه پی صفر، یعنی قیمت امسال مساوی میشه با تورم ضرب در قیمت پارسال در پرانتز باز 2/10 جی و علاوه 8/10. حالا میریم روی اسلاید بعدی. ببین خیلی نمیخوام گیج بکنیم خودمون رو دیگه، یعنی یکم هم باید بالاخره حواسمون رو بدیم به فرمول. اگه دوست ندارید فرمول رو نگاه بکنین، من اینا رو آوردم فقط برای اینکه بتون اثبات بکنم که چقدر میتونه این قضیه مفید باشه. شما میتونید این فرمولا رو نادیده بگیرید ولی لطفاً به حرفای من دقت بکنید. مبحث بسیار مهمیه، با یک مسئله اقتصادی مهم روبرو هستیم. تورممون حالا میخوام چند تا حالت رو فرض بکنیم برای همین فرمول. این فرمول آخریه رو یادتون باشه، پی صفر مساوی با اینفلیشن یا تورم ضرب در پی منهای یک در این پرانتزه. بیایم اینجا، حالا تورم رو اگر 20% در نظر بگیریم و افزایش دستمزد رو 2 برابر یا 200%، تورم 20% کاما این بعدش افزایش دستمزد 2 برابر یا 200% باشه. میخوام ببینیم تورم اگر که دستمزد اگه 2 برابر بشه، تورم هم توی یه اقتصادی 20% باشه، اثرش چی میشه؟ قیمت ها چقدر روش میکنن؟ نرخ نهایی تورممون مثلا فرض بکنید، بذارید اینجوری واضح تر بگم، اگه تورم سال 99 20% باشه، بعد بیان بگن که خیلی خوب ما امسال میخوایم دستمزد رو هم 2 برابر بکنیم، قیمت سال 1400مون چقدر میشه؟ چقدر افزایش پیدا میکنه؟ میذاریم تو فرمول، محاسبه میکنیم، در نهایت میرسیم به 24/100 پی منهای 1. 24/100 پی منهای 1 یعنی چی؟ یعنی 20% که تورممون بود، که 2/10 تورممون بود و الان هم شده 24/100، یعنی 0.04 بهش اضافه شده. یعنی چی؟ یعنی اگر ما حقوقا رو توی تورم 20% کل حقوقای کشور رو 2 برابر بکنیم، فقط 4% تورم ایجاد میکنه، فقط 4%. حالت دومش چیه؟ میگیم آقا تورم اصلا 50%، وضعیت وخیمه، تورم 50%، میخوایم حقوقا رو 2 برابر بکنیم و مثلا بکنیمش 10 میلیون تومان، 20% روش بکنیم، عدد نهاییمون چقدر میشه؟ میشه 0.6 پی ام ان های 1. یعنی اگر که تورممون 50% باشه، 2 برابر کردن دستمزد 10% روی تورم تأثیر میذاره.
پس اینم یه نکته ای دیگه، یعنی هر چی تورم بالاتر باشه افزایش حقوق تاثیر شدیدتری روی همون تورم میذاره. بیام یه سری فرضیه دیگه بذاریم، بگیم آقا تورممون همون 20% افزایش پیدا بکنه، دستمزدمون 3 برابر بشه، بشه 15 میلیون. فرمولی که برامون در میاد اینه، میشه 28% پی ام نهایی یک. یعنی اگه ما حقوقا رو بکنیمش 3 برابر که دیگه برسیم به همون خط فقر رو یه ذره مثلا 15 میلیون مثلا بالاتر از خط فقر باشیم، اون وقت 8% فقط به تورم 20% اضافه میشه. اما ما میگیم آقا وضعیتمون خرابه و اینا، تورم 50%، اگه دستمزد رو 3 برابر بکنیم اون وقت 20% به تورم اضافه میشه. توصیه ما به دولت مردا چیه توی این شرایط کنونی؟ شرایط کنونیمون چون تورممون 40-50% در سال 1400، توصیه ما اینه که حقوق دستمزد رو حدود 2 برابر بکنن، یعنی طی یه مرحله هم نه، طی چند مرحله 2 برابر بکنن و این مسئله باعث میشه که تورم کنترل شده باشه. از اون طرف هم دولت سعی بکنه که کسی بودجهش رو جبران بکنه که اثر کاهش تورمی بذاره. هر چقدر این حقوق اضافه میشه، از اون ور دولت هم با انضباط مالی میتونه جلوی تورم رو بگیره و اثرش رو خنثی بکنه. اینجوری وضع اقتصادی مردم هم بهتر میشه. حسابش 2-2 تا 4 تاست. حالا اینکه چرا نمیکنن دولت مردا، یا انگیزه کافی ندارن، یا هر چیز دیگه ای، این بحث جداییه، نمیخوام واردش بشم. نتیجه گیری میخوام بکنیم. با 2 برابر شدن دستمزد 15000 شغل جدید و 1% رشد اقتصادی ایجاد میکنیم. تو شرایط کنونی کشور چیزی در حدود 8%، حالا مثلا چون ما الان تورممون 20% نیست دیگه، تورممون حدود 40% میگن، اگه حقوقا رو 2 برابر بکنیم حدود 8% تورم ایجاد کردیم، کلی کارگر رو نجات دادیم از وضع فلاکتباری که الان دارن و 1% هم رشد اقتصادی ایجاد کردیم، کلی هم شغل جدید به وجود آوردیم. در این حال هم به خاطر این ایجاد رشد اقتصادی اندکی، شاید 1-2% از همون تورم 8% کم میشه، یا اصلا شما بگید آقا تورم 10% اضافه قراره بشه، چون رشد اقتصادی ایجاد میشه سال بعدش 2% از همون 10% کم میشه، میرسیم به همین 8%. در نتیجه افزایش 2 برابری حقوق پایه یا حداقل حقوق بسیار توصیه میشه. حالا اگر بگیم حقوقمون رو، حقوقا رو 5 برابر بکنیم چی؟ اگه 5 برابر کنیم میشه 25 میلیون تومان حداقل حقوق 25 میلیون تومانی. اگر دخل و خرج دولت درست باشه و تورم حدود 10% باشه، اگرچه یه تورمی رو تحمیل میکنه به اقتصاد، اما بیایم یه ذره قضیه رو واقع گرایانه تر بکنیم. نمیخوام دیگه راجع به چیزای فرضی صحبت بکنیم، نمیگیم یهو یه اتفاق عجیب غریبی بیفته. خب میگیم یه دولتی بیاد آقا طی 4 سال، طی 5-8 سال بیاد و این حقوق رو 5 برابر بکنه، حقوق 5 میلیون تومانی به صورت میانگین بکنه 25 میلیون تومان. اون وقت نه تنها یک رشد اقتصادی خیلی خوبی ایجاد شده، بلکه بخش قابل توجهی از تورم هم مشکلش حل میشه بعد از 8 سال. یعنی ما یه تورمی رو تحمیل میشه بهمون، ولی از اون ور رشد و رونق اقتصادی اینقدر زیاده که بخش زیادی از این تورم پوشش میده. این تورم تا یه حد زیادی حل میشه، قدرت خرید زیاد میشه و یه چیزی یادمون باشه، از یه نقطه‌ای به بعد وقتی حقوق زیاد میشه، مثلا حداقل حقوق اگه از 15 میلیون بیشتر بشه، کارگرا میتونن پسنداز بکنن. پسنداز کارگرا به چه شکله؟ یا میاد تو بانک‌ها، معمولا اولین جایی که میره تو بانک‌ها، یا میاد توی بورس سرمایه گذاری میشه، یا حالا یه بخشش هم ممکنه بره سمت طلا و اینجور چیزا که اگر درست بشه هدایت کرد این سرمایه‌ها رو، اینا میان یا توی بانک‌ها یا میان توی بورس. توی بورس اگر که بیان مستقیما روی کسب و کارات و دستی میذارن و خودش رونق ایجاد میکنه، توی بانک ها اگر بیان، این بانک ها میان دوباره اینها رو وام میدن. حالا اگر یه اصلاح ساختاری هم روی بانک صورت بگیره، بانک ها هم اینو میان وام میدن به کسب و کارها که کسب و کارها بتونن بیشتر خودشونو توسعه بدن، رونق بگیرن، کارشونو گسترش بدن و همه اینا اتفاقای خیلی خوبیه که توی اقتصاد میفته. برای همین من خواهشم از دولت مردای اینه که از افزایش حقوق نترسید. هی نگید الان 10% اضافه کنیم وای تورم چی میشه، وای فلان چی میشه. افزایش حقوق رو بدین، کارفرماها هم از افزایش حقوق نترسن. من توی مجموعه کسب و کار خودمون تمام تلاشمون اینه که از حداقل حقوق بیشتر، یه مقداری بیشتر حقوق بدیم. میگیم آقا یه مقدار بیشتر، شاید چون همه بیشتر حقوق نمیدن چیزی بر نگرده سمت ما، ولی داریم راجع به کرامت انسانی هم صحبت میکنیم دیگه، راجع به
این صحبت میکنه که اگر یه نیروی خوب ما داشته باشیم، نیروی غیر قابل جایگزین داشته باشیم، این نیروی هر چقدر ما بهش پول بدیم برامون باز ارزشش ده ها برابره توی کسب و کارمون. یه سری مزایای دیگه هم داره. اگه کارگر، همین چیزی که در واقع بهتون گفتم، اگه کارگران علاوه بر مخارج خود پولی برای پس انداز داشته باشن، این پول میتونه به شکل خورده سرمایه دوباره برگرده تو اقتصاد و پول سازی بکنه، رشد اقتصادی ایجاد بکنه. پس شاید خط فقر ما الان درسته 10 میلیونه، اما هر چه فاصله بگیریم از خط فقر، نگیم آقا حداقل حقوق باید بشه اندازه خط فقر، باید خیلی بیشتر از خط فقر باشه، چون تاثیر مثبت خیلی زیادی رو میذاره. امیدوارم که این ویدیو به دردتون خورده باشه، امیدوارم که از مباحث اقتصادی خسته نشین. من اگر استقبال بشه از این مباحث اقتصادی، تصمیم دارم که این مباحث رو خیلی جامع‌تر بهتون بگم، خیلی آکادمیک، خیلی در سطح دانشگاهی، اما به زبان ساده همه رو بیان فرمولا رو بهتون بگیم که بتونید راحت اینها رو در واقع یاد بگیرید و شما هم اقتصاد رو درک بکنید. اقتصاد چیز عجیبی نیست، اقتصاد از تک تک انسان‌ها و رفتار مالیشون ساخته شده، ولی اونا رو اگه یاد بگیریم میتونه خیلی تو زندگیمون اثر مثبت بذاره. دوستتون دارم، انشالله همیشه بدون دغدغه درآمد داشته باشید و همیشه درآمدتون پر از برکت باشه. خدا